به آرزو تایم خوش اومدین. من آرزوام و امروز 2 تا دسر خیلی خوشمزه داریم. میخوام 2 تا دسر یلدایی خیلی آسون درست کنم. مواد دسر اولمون بستنی و ژله و اناره. چیزای دیگه هم به سلیقه خودتون میتونین بهش اضافه کنین. مثلا من الان موزم داخلش میریزم. پس بریم سراغش. اول پودر ژله انار رو میریزم توی کاسه. 1 لیوان آب جوش بهش اضافه میکنم و خوب هم میزنم تا حل بشه. حالا 1 لیوان سرخالی آب سرد میریزم توش و مجددا هم میزنم. بعدش میذاریم داخل یخچال تا ببنده. خب ژله انارمون گرفت، از یخچال درش آوردیم. حالا میخوایم با چنگال خوردش کنیم. یه دونه موز و نگینی خورد میکنم. من واسه تزیین دسرم میخوام یکم شکلات آب شده بریزم. مثلا یه مقدار شکلات میریزم توی ظرف، روی بخار آب جوش. 5-6 ثانیه که گذشت میارم کنار رو همه چی دوباره میذارمش روی آب جوش. چند ثانیه که گذشت دوباره همش میزنم. 2-3 بار که این کارو بکنیم کامل شکلاتتون آب میشه. به نظرم یه دونه اسکوپ کوچولو بذارم روی این خیلی خوشگل میشه. حالا یه ذره با شکلات تزیینش میکنم. یه دونم از این شکرولا بذارم روش، دیگه عالیه. حالا بریم سراغ ژله هندونه. پودر ژله آلوئه ورا رو میریزیم توی کاسه. 1 لیوان آب جوش میریزیم و خوب هم میزنیم. حالا نصف لیوان آب سرد رو اضافه میکنیم و مجددا هم میزنیم.
واسه این نصف لیوان آب سرد اضافه کردم که هندونه یه میوه خیلی آب داره. اگه بیشتر اضافه کنی ژلتون نمیبنده. حالا بریم چند تا اسکوپ از تو هندونه در بیاریم. اسکوپامو در ولی چون هندونه این فصل یه مقدار پوکه اسکوپا خیلی خوب در نمیاد. واسه همین من با چاقو تراششون دادم تا این شکلی. اتفاقا اینجوری بهتر شد چون لیوانام یه مقدار کوچیکه و به نظرم اینا قشنگتر میشه تو لیوان. خب یه مقدار ژله میریزیم توی لیوان، اسکوپ هندونه رو میندازیم توش، بعدش لیوانا رو میذاریم داخل یخچال تا ببنده. حالا نوبت پوره کردن هندونه است. یه قاشق غذاخوری ژلاتین و یه قاشق غذاخوری شکر رو داخل یک کاسه میریزیم. نصف لیوان آب جوش بهش اضافه میکنیم. حالا روی بخار آب جوش میذاریم و خوب هم میذاریم تا حل شه. فقط حواستون باشه هر چند ثانیه یه بار از روی آب جوش برداریم، یکم هم بزنیم، دوباره روی بخار آب جوش هم بزنیم. خب بعد از اینکه ژلاتینمون خوب حل شد میریزیمش توی پوره هندونه و میذاریم تا خنک. وقتی خوب خنک شد به ژله هامون اضافهش میکنیم. به نظرم این دسرمون همینجوری خیلی خوبه، خیلی ساده و شیکه. ولی حالا که من دوتا دارم روی یکیش یکم بستنی میریزم ببینم چجوری میشه. به نظرم یکم من روش کاکائو رنده کنم خوب میشه. بریزم. به نظرم یکم هم شهد انار بزنم خوب میشه. خیلی خوشگل شد، عالی شد. امیدوارم که درستش کنین و کلی لذتشو ببرین. ویدیوهای بعدی منو از دست ندین. مطمئنم توی آرزوتایم لحظه‌های خیلی خوبی با هم خواهیم داشت. لایک و کامنت یادتون نره.